1122 مهدیا بعضی وقتا بعضی از آدم ها میبرن توی مرحله جدیدی از زندگی. خب این خیلی هم خوب، اما اگه تو اون مرحله تنها بلت کنن این بده، این واقعا بده. عجب بابا عجب. Remix by ایمان حاجی نژاد. اختصاصی از امپرور ریمیکس. من از اون دست افراد روکم که رد داده مخم رو افکار پرم. من متنفرم از جای بلند تو زیر زمینم، با همکار گلم و همسال خودم، با فردای دو رنگ و حرفای دو پهلو دردای کوهم. توی کارم هم پر نامردای من، بدتر از اون آدما که همراه تو هم مال تو هم مال خودم، هم مال مردم، هم مال هنر. قصدم پیله ها رو پروانه کنم به کمک مردای دورم. من عاشق خونوادمم، نداشتم حتی پول کارمم، ولی سعی کردم سرپناه باشم. من عاشق خونه ساختنم. من همش تنهام دیگه، من هیچ کسی ندارم حاجی، هیچ درزده باش بکنم. همش دور و بر نگاه کن، کل آسمان نگاه کن، هیچ کی تنهاست. این میره ماه میاد، ماه هم تنهاست، من هم تنهام، تو هم تنهام. عجب بابا عجب. من زیر سوزن خوابیدم، از دست یه سری جوزر نالیدم. فکر میکردم رو دست را میرم، نشد واسه همینم به دور دستا میرم. عاشق ترونم تو درد و سرما موندناش، سرما و گرما بودناش، مردا و از ما خوبتراش. عاشق دلبره تو ترسا و لرزا خوندناش. عاشق شعرامم که شب بخونم آروم برات، زمزمه کنی با اون لبات. آره صد رو دوست دارم من واسه تنها روندنا، گریه هامو دوست دارم، عشقای سرد با اون هوا، بارون هوار داغون فرار. دنیا ترس داره از داغون ترا، زحمتامو دوست دارم خرج واسه فردا موندنات. درس داره حرفامون برات، اتاقمو دوست دارم تخت واسه تنها موندنا. امیدوارم بلیت بخت واسه فردا موندنات. کاش به جای اینا تو بودی پیشم، کاش یاد نمیگرفتی رفتنو. دم خودم گم برو نمیشم، ولی خیلی وقت کلن خستم و حق میدم بهت برای پول چسبیدی. بر گرفتم دیدم فرصت میری، تو میدونستی چقدر تنها، ما رو یادت رفت صدامو گوش کم میدی. میگم بره هرکی درگیرمه، با اینکه تمومم کردی تو بخشیدمت. همه فکر میکنم غم ندارم، منم اسیر خونه رو شبام اسیرمش. دلم از آدم ها چقدر کفریه، تنهایی وقتا چقدر خوف میشه. میام رو ملودی گیتار بازم، میشم تخلیه هر موقع دلم پر میشه. به ما رسید سری خواست حال کنه زودو، زدن و دزدیدن آلبوممونو، ولی
نمیخورن هیچ موقع به فاکتورمونو، با دست خالی دادیم به فاکتورمونو. یادمون رفته پاک خودمونو، گن میزنیم اون هیچکی پاک کنه اونو. رامون انقدر دور بود و انقدر خسته، انگار رسوندیم من نوک آب خودمونو. هر کدوم از خاطره هم یه قسم، رو آنتن اسمم سانسوره و روزام تلسمم. ضربه زدن همه یه رفقام به اسمم، به حسم تو هر برنامه بعدم بام یه قسمم. نه کسی خماری تو دید، نه کسی نشدیده، ولی باز میخوای بری یه جا که نشدیده. گوشا از همه جواب نشنیده، چشا دیگه هرچی که تشدیده. هی داد زدی هیچکی نشنیده، روزا میگذرن میاد یه روز لشه دیگه. بس دیگه حق تو پس بگیرش. Remix by ایمان حاجی نژاد. شهر ما بازی نداشت، خصاب بود. یه عده میریختن جمع میکردن، یه عده زنگ میزدن اصاب زود. تو شهرمون همیشه دوتا چش رو غذام بود، چاقون کردن کونه هم میترسیدن از آن پول. شهر ما نه پنجره نه سقف داشت، نه هرچی کاشتی و میشه برداشت، نمونده برام پول. خدایی ها عجب. شهر ما تلفن و شنوده ولی حرفتو نمیفهمن. دیدن من میای جای دست گل بگی به من، به هرکی ندید تو اصلا درد تو که پیرهمن. آدم ها اینجا از پشت دست گل رو میبندن و دندوناشو با میذارن، بس که خلو بیکلن. آب میدن ای دست گل رو میخندن، یه سری فقیر و یه سری هم که خب دست پرو بی جنبن. عقب و ول میکنن و سمت جلو میجنگن. دیر اومدی زود نخواب برو، بعد یه عمری عزیز گیر آوردیم تنها تو رو. میدونی شهر ما نیتش هم خیر بوده، داشته میساخته اما زورو. توفیقای اجباری، بهشتای زورکی، کمرت خم میشه زیر غرور و زورتکی. حرفای خال زنکی، همسایه پولکی، اینجا هرکی خودش سوراخ میکرد زیر کشتی شد. بدجوری سوختیم ولی خب تدیگه مومشتم. بزن قدم بکن یکم هم تو فکر کن، تو فکر کن جای منی، تو که از زخم درها فقط به تو فش خور. بردار پرش کن، بزن تو مغز خودت که با من طرف شدی. تو کل راه صافم یه جاده بغل شدی. تو فکر کن رفیقته واسه عرض خواهی مالی با دشمن شریک بشه. تو فکر کن عشق دلت ول کنه که، تو فکر کن جلوی ده تا آشلاشه. از خوش بزن یو یادش بیفتی، بغضت بهتره که میدونم خوشحاله و دست به دست. شایدم مثل حرفاش اولین بار پیش من شد مست. کسی نیست پاک به پا بیاد، تو قدم بشنوه حرفت رو باهات را بیاد. جدیدن قدیم تو یادت رفته، یاد میجمد آخر واسه رفتنت فهمیدم عجوب شدی. بعد یه هفته حال بدی شنیدم عروس شدی. اونم تا زدش پیچید، نه پول داشت نه قیافه. اونم دید چقدر نفسی همش داره بد میاره، ولی نه کار خیلی وقت بود گذشته بود. بهت اجازه میدن تخریبم و واسش بخون، ولی چطوری تونستی بخوابی بغل اون؟ من اینجا حس میخوردم میخورد به هم بدنتون. یاد اون شب که شب اولت بود نمیافتی، میگفتی تا آخری همیشه تو نمیگفتی. میگفتی موندگاری یادگاری نمیشی، گفتی هرچی که بشه هرکی بیاد نمیری. حالا ما این سر دنیاییم و تو اون سرش، شعری که قرار نبود بخونم و خوندمش. حتی قشنگتره این دافه که پیش منه، ولی برم مهم نیکی عجب باورم نمیشه که با تو بدم. عجب من که خودم تایش سایتو زدم. عجب میپرسی چرا همه تنم همش چه راجره، چون میدونی پولی نی. خب اگه این فایتو نرفت عجیب غریبه هم پشت سرم. پس میگی هم میخوری از کیر من، جوون با پیر زن، دختر بچه با پیر مرد. عجب این جهنمه بدجور به ما پیله کرد. عجیب غریبه نه این زندگی بی پدر. عجب هواییه هی میشه تیره تر. عجب شباییه همه رفتن و باز ما موندیم و کیر خر فقط هم بگاهیه. عجب فریبیه عاشقی هممون قمار باز رو سایت تتلت. عجب ضریبیه درسته این روزا فقط اسیریه، ولی یه روزی میسازم پاریس من از مجیعیه.
خط زنده کش مرده پرست. من موام سفید شده صورتم هم خورده ترک. آخه من خوب میدونم از همشون گنده ترم، ولی اونا میخوان من از روی این پشت بوم کوه بپرم. من این که پاک بودم مهربون بودم، حالا اما از همشونم پر عقده ترم. اینا هر روز با کاراشون یکا میکنن که من عقد بزنم. Remixed by ایمان حاجی نژاد. اختصاصی از امپرور ریمیکس. بذار برم خودم بسوزم به حال خودم، انقدر امثالت خوردم موزیکام ناله شدم. حال من بد باشه بد می نویسم توی شعرام. برو من میخوام تک و تنها باشم کل امسال. قرار تنها بذارمت برم واسه خودم. به خدا من این نبودم با تو بیچاره شدم. خوب نگام بکن قراره برم که خاطرشم. همتون تو مخم این رد دارم ساده بگم. نه حال مسافرت هست نه حال عاشقی، نسبت به سن و سالتم زیادی پاره ای. مشکل روانی داری تو عشق حاشیه‌ای، تموم گم شو از اینجا هر جا که میخوای بری. برو تا چیزی نگفتم به دلت بشکنه. نمیخوام دروغ بگم فلانی عشقمه. من نه سودی واسه دارم نه بهت وابستم. روزای خوبمون تموم شد دیگه لامصب. خودت در نیا با شهر رو آباد کردی. شناس منطقه ای افتخار واسط کندی. من که تو اومدم قبل تو فراموش بکنم. زدی تو حالم چجوری حرفاتو گوش بکنم. من انقدر درد سر دارم که تو توش دیده نشی. حتی به رفیقامم گفتم هرچی میگه نگی. ته قصه‌مونه بی‌تار و فال نمیدی. با این تیپای جفت پشمک لات بمیری. برو من درست میشم دلت برام نسوزه. برو خوش بگذرون دلت اینجا نمونه. دیگه حرفی نزن و زنگی هم نزن به من. فقط نذار اونو در موردم نظر بدن. دیگه برو تا بلای سرت نیومده. بدیامو یادت خوبی بهت نیومده. از خودمو تنهاشم تو رو یادم نیاد. برو اون استوریاتم دیگه واسه ما نذار. دیگه برو تا بلای سرت نیومده. دیگه برو تا بلای سرت نیومده. میفهمی مجبور نیستم که تحملت کنم. سر هر مسئله غرق میکنی گمت کنم. هی میگیم این یکی با اون یکی ها فرق میکنه. هی میگیم میمونه گریه ها رو کم میکنه. ولی خب یکی از اون یکی میاد حرومتر. ببینم درخواست دادی رفیقم قبول کرد. به خدا لاتبازی و لاتی به دختر نمیاد. شایدم خیلی ها بخوانت ببین من نمیخوام. حالا آدم ها تو زندگیشون یه کارایی میکنن که مجبور میشن به خودشون جواب پس کنن. تو تنها اتفاق زندگی من که من باید بابتش به خودم جواب پس کنم.
میدیم حتی اگه هوا طوفانی یخ بود. همش قاطی رفوزا میشین تجدیدی یخ بود. ما دنیامون چه دیرم بود، هر کی خوب بود میرفت زود. همش پر استرس هم آب جوی اسمی هم بود. درسای تستی مردود، نقشای زندگی فقط طرحهای مشکی کم بود. دردای عشقی هم تو یه حرفای زشتی هم بود. نمیبینم دیگه من حتی بهشتی از دور. همش تاریکی ایدم مگه خوب داری منقدر. همه چی قفل و منم میزنم خاکی منبر. چقدر بده خدایی که انقدر از همه لحاظ ازم جدایی. الان باید دوتایی یه جاهایی بودیم اصلا نفهمی کجایی. تیری خلصه و کمایی تو منی من شمایی. دنیا رو دریا میکردیم میشدیم هر دو ماهی. اما موندی سر دو راهی. دلم داره یه خواهش که بگی چی شد نمیرفتی دیگه به یادش. من موندم و یه چالش اونی که گفت فری رو فقط میخوام بگامش. من موندم و یه دنیا که تو ازش گم شدی. منمو زدن و رفتنم و رد گم کنی. منمو پر شدم تو هم مردم پری. منمو گچبری مغزم و لشکری با تو موزیک تشبرید. منمو عشقویت عجب رو بازی کردی. تو همه رفتارات فیلم کلیه. میدونی تو تنها هنرت این که ازم فیلم بگیریه. عجب مرا میداشتی تو منو تو هر سرابی کاشتی. دلهوره فاز بد توهم کاش تموم شه این قرابی آشتی. من دیشب تا حالا پای دود بودم. دندون و بیلیچ لازم. ما که ادامون میشد میبینی اینی همه میزنیم سی هیچ تازه. عجیب غریبه نه شدیم یه جماعت بد بخیل هیلگر. بینن بابا فراری عزیزا میرن و ما چش دیدن همو نداریم. کمدت دوره ولی میخواد بیرن منو دراری. عجیب خرابه نه اوزامون فقط برای هم. اوزامون و وقت غم تنهاییم. فقط هم میدونیم موقع تخت نرد همراهیم. پشت هم دشمنیم. تو این وضعیت دیگه نمیتونی فش ندی. عجب فضاییه سر سفرم میگی عجب قضاییه. ولی پشت من میزنی به ترس اگه با آدم گشنه حرفی زدی. هممونم گشنه‌ایم. یکی هم که سیره خب باید هم فش بدیم. اونی که خاک و سس میشینه پشت میز. میدونی بد حتی بنویسیش با خوشنویس. اونی که فش نمیده حتما گشنه نیست. عجب رسومیه کمک که اینجا نه فقط تو سوریه. داغورم بزنی میگن عجب سوسولیه. هممونم کس شدیم تو ولی کم نیا شده بالا بیاری پشت. من بی چک و چونه میگیرم مغز و نشونه. چون بی چک و سفته به نفع هر دو امونه. من با تو دیوونه بدون کت و بیخونه. رپی و لشکیام تو باس بود دوی خونه. من روحم و راستم خوبم و خواستم دادم بره حتی وقتی روحم و خواستن. من بی چک و چونه میشینم رومو که قله میبینم. خوبه و کله مخارو موزیکم قفله. آروم و خسته ولی خب بچی رو گنده. بعضی وقتا نم یه وقتا وحشی و تنده. کارم زد و نقیز رفتارم. یه رو منفی یه رو مثبت و رو تیتر اخبارم. یهو دیدی رفت پام رو صورت دو همکارات. یهو دیدی اذیت شد همه زور و افکارات. یهو دیدی زدم و رفتم و بعد کف منی. یهو دیدی که فقط یه چی بهت رفته همین. نوش جونت عزیزم پشت سر من برو بگو که من مریضم. اگه بازم میخوای بگو برات بریزم. من بست شیلنگریزم منو بیدنده چیزم. پس به پا نخورده میزم که دست به مهر بازیه. با این که هنوزم خیس مهر قاضیه. میزنم بعدم میزنم که نگی راضی. من بی مخم و کله نگو صحنه سازیه. میزنم به قلعه نمیذارم که به این راحتی یا ببلعه. اصلیتم نازی نه ازم آسیه. پس سعی نکن که واسیه. من از اونام که خنده رو صورتم ماسیده و هی خودشو پاسیده. من اونیم که فش میخوره ولی باس میده چون زبونش فارسیه. از بیرون کلنجر از درون منفجر. از اینجا ترد شده از اونجا سرد شد که فرقی نداره با اینجا اونا. یه جوری پی بودن و سر شده جمعاشونم خست شد. بیا از بیرون سر صدای مریض. خاکیم بچه های تمیز دلای پاکن هنوزا. ولی خب وسط زجای سرریز وسط گرگای وحشی باید همینجوری خب پاره ترشی. وسط جشن و خنده هات یهو میفته یه خمپاره مشتی. عجب روزایی رفتن عجب رفیقایی رفتن زیر خاک.
همه عین لاک، پشت قدم و کوچیک، همه یه جورایی رفتن زیر لاک. من له شده همه شعرام وسط بغض انفجاری ساز، خونم شده یه انفرادی باز، فامیل نه بی خودی انفراد بی به تاز. Remix by ایمان حاجی نژاد. اختصاصی از امپرور ریمیکس. منو میبینم نشستی جلو آینه، داری آماده میشی که بریم بیرون با هم. توهمم بی مصرف چیزی رو خو حفظ کردم تو کار میزون باشم. دلم لک زده واسه بوی بدنت، یه بوسه از ته دل اثرت. شنیدم یکی دیگه مردت خبره، منو ناراحت اینم چرا زدمه، ولی فیس تن و ناز بیسی همه چیو درست کردم ولی نیستی. یه وقتا این وای با قلم میخواد، اینا حرف دل و به تو دیستی. بی دلیل همه چی دلگیر شده، روزا رنگینی تیره و مشکیش پره. یکی حال خوب و بفروشه به نقد میدم بهش، نمیخوام قسطیش کنه.